آنلاین دیتینگ یکی از رایج‌ترین و ترندی ترین روش‌های آشنایی توی این روزاست. همه جای دنیا تعداد خیلی زیادی از آدما با همین روش با هم آشنا میشن. من خودم دوستایی دارم که از طریق همین اپلیکیشن های دیت با آدم‌های مختلف آشنا شدن و حتی ازدواج کردن و الان بچه هم دارن. اما این دیت های آنلاین گاهی میتونه ترسناکم باشه. گاهی اونایی که میرن سراغ این اپلیکیشن ها و دنبال دیت آنلاین میگردن اصلا دنبال رابطه جدی و تجربه عشق نیستن، بلکه میخوان اون ابسشن درونیشون رو ارضا کنن. و خب چه راهی راحت تر و سریع تر از آنلاین دیتینگ؟ کیس امروز هم داستان یکی از همین قرارهای آنلاینه که متاسفانه تبدیل میشه به یک تراژدی وحشتناک. خوش اومدید به یه قسمت جدید در این چنل. من ریتا هستم و اینجا پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر از رفقای قدیمی هستید خیلی خوشحالم که دوباره توی یه پرونده دیگه دارید منو همراهی میکنید و اگر هم بار اول چهره من رو میبینید خیلی خوشحال میشم که این دیدن مداوم باشه و سابسکرایب کنید و توی ویدیوهای بعدی هم همراهی کنید منو و البته به ویدیوهای قبلی هم سر بزنید چون کلی ویدیوی جنایی توی این چنل آپلود شده. قبل از اینکه داستان رو شروع کنم باید بهتون هشدار بدم که این پرونده قشنگ از اون کیس هاییه که میتونه حالتون رو حسابی به هم بزنه و رفقا و همراهای قدیمی تر میدونن که من سر هر کیسی نمیگم حال به هم زن. وقتی این کلمه رو به کار میبرم یعنی واقعا بهم اعتماد کنید، جدا حال به هم زنه. امیدوارم تازه غذا نخورده باشید، غذا کنارتون نباشه یا اینکه کلا معده حساسی نداشته باشید. داستان رو میخوایم با یک زن 29 ساله شروع کنیم. خانومی به اسم زالیا شامیگولووا. زالیا خیلی اهل ماجراجویی بود و برای رفتن به موریشس یا فکر میکنم ما توی فارسی همون موریس میگیم کلی ذوق داشت. موریشس یک بهشت استوایی توی آفریقاست که از خونش توی روسیه خیلی دور بود، اما خب همیشه آرزوی دیدن همچین لوکیشنی رو داشت. نسبت به کاراکتری که زالیا داشت اصلا هم عجیب نبود که اینقدر پایه باشه که بزنه به دل ماجراجویی و سفر. زالیا بسیار زن باهوشی بود، بسیار مستقل بود و پر بود از شور زندگی. اون توی یک دانشگاه کار میکرد و به امبیشن اند درایو معروف بود. قبل از شغلش هم توی دانشگاه یک آژانس منابع انسانی راه انداخته بود. توی یک شرکت دیگه هم مدیر بود و کارهای استخدام انجام میداد و خب به بقیه کمک میکرد که شغل پیدا کنن. اما در کنار تمام این باهوش بودن و موفقیتاش عاشق ماجراجویی بود. عاشق این بود که رویاهاش رو دنبال کنه، حالا هر وقت که میخواد، هر جایی که باشه. بسیار زن نترس و شجاعی بود. و اگر بخوام یک مرور کوتاهی روی زندگیش داشته باشم، خیلی آدم خفنی بود و کلی کارهای بزرگ کرده بود. مثلا سال 2014 مشعلدار المپیک زمستونی بود. فقط با نگاه کردن به عکساش آدم میفهمه که خیلی خونگرمه، از ایناست که همیشه لبخند گرم داره، از این زناییه که بسیار اعتماد به نفس بالایی داره و به اطرافیانش هم اعتماد به نفس میده. یک زیبایی بی دردسر، حالا زیبایی درونی و زیبایی بیرونی و یک درخشش خاصی داشت که باعث میشد واقعا متمایز به نظر بیاد. خب گفتیم زالیا عاشق ماجراجویی بود. این به این معناست که عاشق سفر هم بود و تا اون موقع کلی کشور خارجی رفته بود. طبق یکی از پست‌های فیسبوکش اصلا توی آفریقای جنوبی به دنیا اومده بود و قبل از اینکه بره روسیه یک مدتی هم توی اندونزی زندگی کرده بود. زالیا از سال 2023 داشت خارج از کشور زندگی و سفر میکرد و وقتی که تابستون 2024 رسید تصمیم گرفت به خودش یک استراحت حسابی بده. انگار میخواست vacation from her vacation بره. تو تعطیلاتش دنبال تعطیلات بود. دلش یک سفر خیلی خفن میخواست، نه یه سفر معمولی. برای همین تصمیم گرفت که چند ماه به همه جا سفر کنه، از جمله آفریقا. موقع سفر هم کاملا از عکس‌ها و مطالبی که میذاشت و گفته بقیه به نظر میرسید که از نظر منتالی حال خیلی خوبی داره.
و کلا توی اون پوینت و اون مرحله ای از زندگیش بود که همه چیز واسش عالی بود و هیچ گله‌ای نداشت. زالیا داشت درست همون کارهایی رو میکرد، همون رفتاری رو میکرد که یک زن جوون و سالم باید انجام بده و از جوونیش لذت ببره. یه آدم شاد که در کنار درآمدزایی و کار کردن میخواد دنیا رو بگرده، همه چیز رو تجربه کنه، همه چیز رو با تمام وجود حس کنه، خوش بگذرونه و خب در انتها با آدم‌های جدید آشنا شه. این لوکیشنی که میره جدی شبیه یه تیکه از بهشته. اگر که نرفتید من عکساشو براتون میذارم و به نظر من حتما توی باکت لیستتون بذارید این لوکیشنو. مناظر استوایی بی‌نظیر داره، ساحل‌های فوق‌العاده داره، آب‌های فیروزه‌ای داره و دارای کلی هم اقامتگاه‌های لاکچریه. سوای زیباییش جای بسیار امنیه برای سفر و حتی پاتوق بازنشسته‌های آفریقای جنوبی هم هست. یه جورایی مثل فلوریدای آفریقا میمونه، همون جایی که همه برای دوران بازنشستگیشون میرن. همیشه آفتابی و زیباست. منتها خب تو آفریقا دیگه، نه تو آمریکا. و حالا زالیا با سر داره میره توی این سفر. میخواست به معنای واقعی دکمه ریست رو بزنه، یه ذره تفریح کنه، یه ذره حالش خوب شه، انرژی بگیره و دوباره برگرده به کار. خیلی ذوق داشت که میخواد با کالچر جدید آشنا شه، با آدم‌های جدید آشنا شه، مسیر جدیدی رو توی زندگیش امتحان کنه. و 18 جون 2024 توی فیسبوکش یک پستی میذاره. البته به زبان روسی بود ولی خب من ترنسلیت کردم و بهتون میگم چی نوشته بود. تو اون پستش نوشته که آخر اپریل کارو بوسیدم و گذاشتم کنار. همه پروژه‌ها رو متوقف کردم و واسه تعطیلات می زدم به دل بیابون. بدون برنامه و بدون شغل زندگی کردم. توی ماه می بالاخره کارا رو به یک شرکت جدید سپردم و دوباره پروژه های مشتریا رو قبول کردم. اما تمرکزم از کار رفت سمت وقت گذروندن با دوستام، پیدا کردن دوستای جدید و پیاده روی. تقویم گوگل من بالاخره شبیه تقویم یک آدم معمولی شده، نه یه ربات. یه پروژه منابع انسانی جدید رو شروع کردم. زمستون شروع شده بود، واسه همین یه بلیط واسه جزیره موریشس خریدم. پرواز کردم اینجا تا خودم رو گرم کنم. با کالچر محلی اینجا آشنا شدم و شروع کردم به یاد گرفتن زبان فرانسه. اینجا خیلیا با این زبان حرف میزنن و خب خوبه که من هم یاد گرفتم. یه عالمه ایده های جدید دارم و کلی انگیزه پیدا کردم که بپرم توی یک مرحله جدید از زندگی. این برام خیلی جذاب خواهد بود. بعدش دوباره توی 21 جون یه پست دیگه میذاره. مینویسه که وقتی نبودم چیا گذشت. اول اینکه هنوز دارم توی کار استخدام فعالیت میکنم و مهارت هام رو ارتقا میدم. تونستم به کلی بیزنس توی کل روسیه برای انتخاب نیرو، چه تنهایی و چه با تیم استخدام کنندم کمک کنم. دوم، مشاوره شغلی میدم. من مشاور تایید شده هدایت شغلی برای بزرگسالان هستم. جلسات شغلی برگزار میکنم و به آدما کمک میکنم مسیر پیشرفت حرفه‌ایشون رو بسازن. کمک میکنم شغلی پیدا کنن که با ارزش هاشون بخونه و مشکلات کاریشون رو حل کنن. سوم اینکه وارد بازار کار شدم و از مدیر منابع انسانی رسیدم به مدیر کل منابع انسانی. ساختار اون دپارتمان رو کلاً عوض کردم، به فرایندهای مختلف نظم دادم و یک فرهنگ سازمانی توی شرکت ساختم. چهارم، یه پروژه برداشتم که ساختار سازمانی یک شرکت رو اصلاح کنم و همه قوانین و دستورالعمل‌ها رو سیستماتیک کنم. کار راحتی نبود ولی خیلی توش موفق شدم. پنجم هم این که الان 4 سال دارم تدریس میکنم. گروه‌های بیشماری زیر دستم فارغ التحصیل شدن و 3 ساله که دارم کار نظارت انجام میدم. پس ما داریم زالیایی رو میبینیم که همیشه در حال رشد، جزو اون آدمایی که شما وقتی به 6 ماه قبلش نگاه میکنید، باز به 6 ماه قبلش نگاه میکنید، همش داشته پیشرفت میکرده و یه جا در جا نمیزده. این مدلی بود که همیشه میخواست خودش رو بهتر کنه و بره یک فصل جدیدی رو توی زندگی شروع کنه. اصلا نمیترسید که با سر شیرجه بزنه توی چیزهای جدید، تجربه های جدید و خب هر چیزی رو که میتونست، هر چیزی که منجر به موفقیت یا لذتش میشد امتحان میکرد و به نظر من واقعا تحسین برانگیز بود که تمام این کارها رو میتونست همزمان با سفر کردنش انجام بده. این موضوع خیلی مهمه که اون جزیره‌ای که میخواست بره مقصد آخرش نبود و بعد از اونجا میخواست به جاهای دیگه هم سر بزنه. پس اینو مد نظر داشته باشید. در واقع اصلی ترین برنامه‌اش این بود که تا ماه سپتامبر بتونه بره به ماداگاسکار تا اونجا ماجراجوییش رو ادامه بده.
زالیا توی سفراش تنها نبود. اون با دوستش النا هم سفر بود. النا یک خانم 41 ساله بود، اونم اهل روسیه بود و بیزنس خودشو داشت. درست مثل زالیا این دوتا خیلی چیزای مشترک با هم داشتن. هر دوشون توی ماه می آفریقای جنوبی بودن و توی یک منطقه جزیره‌ای با هم آپارتمان اجاره‌ای داشتن. زالیا میرسه به اون جزیره، شروع میکنه به گشتن ساحل‌های مختلف، میره منطقه‌های مختلف رو میبینه. خیلی دوست داشت که تو محیط‌های لوکال قرار بگیره، سنت و کالچر مردم رو بفهمه، لباس‌های محلیشون رو بپوشه، سوراخ سنبه‌های جاهای مختلف رو کشف کنه. و در کنار تمام این کارها توی یک دیتینگ اپ هم فعال شد. اسم اون اپلیکیشن تیندر بود. مطمئنم خیلی هاتون اسمش رو شنیدید. همین که یک اپلیکیشن خیلی معروفه و همین که ما تا الان چندین پرونده از این اپلیکیشن تیندر با هم بررسی کردیم. خلاصه اکانت درست میکنه و یه روز که این اپلیکیشن رو باز کرده بود، پروفایل یک پسری رو میپسنده. آقایی به اسم پوریا ورسینگ ساندر که من تا آخر میخوام پیر صداش کنم. حالا بچه‌ها ما دو تا روایت متفاوت داریم اینجا. بعضی از منابع گفتن اون قبل از اینکه اصلا پاش به اون آیلند برسه با این مرد لینک شده بود و مدتی بود که با هم چت میکردن و خب حالا بعدم توی اون آیلند همو دیدن. یعنی قبل از اینکه فرصت کنن همدیگر رو از نزدیک ببینن با هم داشتن صحبت میکردن توی اون اپلیکیشن. یه سری منابع هم میگن نه اینطور نبوده و وقتی زالیا رسیده توی اون آیلند و اون اپ رو حالا مثلا توش اکانت درست کرده با این مرد آشنا شده. ما نمیدونیم کدوم روایت درسته. مهم اینه که به هر حال با این آقا آشنا شده. برای چند روز اول آشناییشون این دو نفر مدام هم رو میدیدن، با هم جاهای مختلف میرفتن. حالا این مدام که میگم فکر نکنید موضوع مال چند هفته و چند ماه، نه، چند روز اول زالیا با پیر وقت میگذرون. خب بالاخره پیر لوکال اونجا بود و خیلی جاها رو بلد بود، میتونست به زالیا کمک کنه. اما پیر خیلی از زالیا خوشش اومده بود و یه حالتی بود که انگار چطوری بگم بیشتر از زالیا رفته بود تو نخ زالیا. زالیا در حال سفر بود، کاملا اینو مشخص کرده بود که من نمیخوام طولانی مدت اینجا بمونم، من یه مدت اومدم اینجا رو ببینم و مقصدهای دیگه ای دارم و واقعا همه چیز برای شبیه یک رابطه گذرای کوتاه بود. زالیا توی تعطیلات بود برای خوشگذرونی و خب داشت خوش میگذرون دیگه. بیشتر دنبال یک همراه، یک دوست بود و دوستای زیادی هم پیدا کرده بود. اما پیر چی؟ پیر کی بود؟ ما اطلاعات خیلی زیادی از پیر نداریم، فقط میدونیم که مهندس آیتی بود، همونطوری که گفتم لوکال همون آیلند بود و اوایل 30 سالگیش بود. یه جورایی تقریبا این دو نفر همسن هم بودن. برخلاف زالیا که فقط تفریحی اومده بود و چند وقت بعد میخواست از اون جزیره بره، پیر اونجا کار و زندگی میکرد. اما این خیلی خوب بود چون پیر میتونست تمام پاتوق‌های دیدنی و جاهای رفتنی رو به زالیا که به عنوان یک توریست اومده بود و ممکن بود اصلا روحش هم خبر نداشته باشه که همچین جاهایی وجود داره به زالیا نشون بده. در کل هم وقتی که نگاش میکردین شکل یک آدم بسیار معمولی و خوش برخورد بود. یه کاراکتری که زالیا میتونست مدتی که اونجا هست باهاش ارتباط برقرار کنه و اون دوز ماجراجویی و یه ذره حالا رمانتیک بودنی که توی سفر بهش نیاز داشت رو تجربه کنه. برسیم به 10 آگوست 2024 که زالیا به یک عروسی توی جزیره دعوت میشه. یک پستی دوباره توی فیسبوکش میذاره و مینویسه که من مهمون یک عروسی هندی شدم با هشتگ دنیای بی‌نقص. پس ما داریم چی رو میبینیم؟ داریم زالیایی رو میبینیم که توی اون جزیره به جز پیر دوستهای دیگه‌ای هم پیدا کرده و انقدر باهاشون صمیمی شده که زالیا رو به عروسیشون دعوت میکنن. کلاً هم سوشال میدیاشو من داشتم چک میکردم، مدام با آدم‌های متفاوت داشت عکس میذاشت. میدونین آدما توی سفر چند دستن. بعضیا از اینان که فقط دوست دارن برن طبیعت و اصلا آدم زنده نبینن و فقط با طبیعت و حیوانات وقت بگذرونن. بعضیا این مدلی ان که دوست دارن فقط برن هتل‌های خیلی لاکچری و آنچنانی و توی اون هتل‌ها با یه سری مراسم‌های خاص، رستوران‌های خاص وقت بگذرونن. بعضیا مثل زالیا هستن که خیلی لاکچری بودن اون سفر براشون مهم نیست، اما دوست دارن که برن مناطق لوکال رو ببینن، با آدم‌های محلی بیشتر آشنا شن، دایره دوستاشون رو توی کشورهای مختلف گسترده تر کنن و تمام کارهایی که داریم از زالیا میبینیم. ولی حالا میخوایم یک هفته بعد از اون عروسی بزنیم جلو، میرسیم به 17 آگوست که همه چیز از تعطیلات رویایی تبدیل میشه به یک کابوس واقعی مطلق. میرسیم به روزی که زالیا غیبش میزنه. دوربینای مداربسته نشون دادن که زالیا داره از آپارتمانش خارج میشه، اما این آخرین باری بود که کسی اون رو دید.
زالیا اون روز صبح یک لباس آبی و سفید پوشیده بود و تو راه بود تا بره پیر رو ببینه. برنامه‌شون هم این بود که برن دور آیلند سایت سینگ داشته باشن و خب یه ماشین آبی اومد، اونو از جلوی آپارتمان سوار کرد. زالیا رفت داخلش و دیگه بر نگشت به آپارتمانش. دوست زالیا یعنی النا نگرانش میشه. خب منتظر بود که زالیا همون شب یا عصر برگرده خونه، اما زالیا برنگشته بود. با وجود اینکه خیلی نگران میشه ولی تا صبح روز بعدش صبر میکنه. پیش خودش میگه که اوکی، با اینکه این کار خیلی از زالیا بعیده ولی حالا شاید شب جایی مونده و صبح برمیگرده. النا توی این فکر بود که زالیا احتمالاً با پیر رفته بیرون، قرارشون خیلی خوب پیش رفته، دلشون میخواسته که شب و پیش هم باشن و خب این رو در پرانتز منشن میکنه بعدها که اصلا جزو کاراکتر زالیا نبود. یعنی زالیا اصلا عادت نداشت شب رو پیش کسی بمونه. اگر هم 1% میخواست بمونه بلا استثنا به من خبر میداد. ولی خب من با خودم اینجوری فکر کردم که شاید این اتفاق افتاده دیگه، بالاخره هر چیزی ممکنه یک بار اتفاق بیفته. ولی خب فردا صبح شده بود و همچنان هیچ خبری از زالیا نبود. پس النا خیلی نگران میشه. از اون طرف النا مطمئن بود که زالیا چنین رابطه‌ای با پیر نداره. یعنی با پیر اوکیه، این ور اون ور با هم چند ساعتی رو در طول روز وقت میگذرونن، اما اون مدلی که بره و کل روز با یه نفر بگذرونه و شبم پیشش بخوابه، نه، اصلا انقدر صمیمی نبودن. برای همین به سرعت میره و گزارش مفقودی زالیا رو به پلیس میده. میدونست که الان کمتر 24 ساعته که از زالیا خبری نداره، اما ته دلش یه چیزی بهش میگفت یه جای کار داره میلنگه. و تو همین خط زمانی همه چیز داره عجیبتر هم میشه. شبی که زالیا برنگشته بود به آپارتمانش، خانواده‌اش شروع میکنن به دریافت یه سری تکس از طرف خود زالیا. اما این تکس ها خیلی عجیب بود. حالا چرا میگم عجیب بودن؟ به خاطر اینکه لحن تکس ها، کلمه ها و حتی جمله بندی ها به هیچ عنوان شبیه زالیا نبود، حتی یه ذره. دیدید هر کسی یک امضای خاصی توی نوشتن برای خودش داره، لحن خاص خودش رو داره، ادبیات خاص خودش رو داره، نگارش، ایموجی که استفاده میکنه. واقعا انگار هر کس نوشتار و تکست دادنش یک امضایی داره که مختص به خودشه. خب اینا اصلا شبیه زالیا نبود. مهمترین چیزی که خیلی به چش خانواده‌اش اومده بود این بود که زالیا همیشه توی تکس‌هاش یک زن بسیار بسیار با انرژی و گرم و شاد بود و این تکسایی که فرستاده شده بود شبیه یه ربات بود، انگار ربات اینا رو نوشت. تکس‌ها به شدت سرد و بی‌تفاوت بودن. خانواده‌اش با خودشون این فکر رو کردن که اوکی، احتمالاً زالیا یک روز خیلی خیلی بدی داشته یا حالا به هر دلیلی حالش خوب نیست و این مدلی برای ما تکس فرستاده. اما وقتی چندین و چند بار این تکس ها رو خوندن، دیدن نمیتونن این موضوع رو باور کنن. در نهایت به این باور رسیدن که نکنه یک کس دیگه این تکس ها رو واسه ما داره میفرسته. یک کسی که حالا به هر دلیلی گوشی زالیا رو داره یا شاید هم گوشیشو دزدیده. و یه چیز خیلی عجیب تر به خانواده‌اش توی این تکس ها گفته بود. اونم این که من قراره برای مدت طولانی از دسترس خارج بشم. و خب این اصلا نشونه خوبی نیست که یک زن جوون که رفته توی سفره توی کشور دیگه برگرده و خیلی یهویی به خانواده‌اش بگه من میخواد یهو غیبم بزنه. مخصوصا زنی که تمام مدت با خانواده‌اش در ارتباط بود و همچین غیب شدنی اصلا جزو کاراکترش نبود. به علاوه اینکه زالیا خیلی هم توی سوشال میدیا فعال بود. معمولا کسایی که خیلی تو سوشال میدیا اکتیون یهو همچین تصمیمی نمیگیرن که اوکی ما دیگه میخوایم محو شیم از روی زمین. عادت داشت که تمام مدت راجع به کارش، راجع به سفرهاش، راجع به تجربه‌هاش پست بذاره، صحبت کنه با بقیه. و برای چی الان که توی یکی از هیجان انگیزترین سفرهای عمرشه بخواد یهو غیبش بزنه؟ پس این تکسا از همون ابتدا که خانواده‌اش خوندن یک رد فلگ خیلی گنده بود. ما گفتیم زالیا اهل روسیه بود. خب به این معناست که پدر مادرش هم توی روسیه بودن و نمیتونستن همینطوری پاشن بیان جلو در آپارتمان خونه زالیا و تحقیق کنن، پرسجو کنن، بزنن به در بپرسن که زالیا حالت خوبه. میدونید یه جورایی کاملا دست و پاشون بسته بود. از اون طرف مشخص بود که خانواده‌اش جواب میخواستن و خب همونطوری که ما میدونیم خانواده‌اش هم میدونستن با گذشتن هر ثانیه امید برای پیدا کردن یک نفری که کاراش عجیبه و جواب خانواده‌اش رو نمیده و در واقع گم شده هی داره کمتر و کمتر میشه و باید هر چی سریعتر پیداش کنن. حالا تو همین تایملاین
یک نفری، یک آدم غریبه‌ای با خانواده زالیا تماس میگیره و بهشون میگه که ببینید من میدونم که دقیقاً برای زالیا چه اتفاقی افتاده، چی به سرش اومده و میتونم به شما اطلاعات کاملی بدم. اما این آدم، اشتباه نکنید، از این آدم‌های خیر و نیکوکار نبود که بگه من میدونم چه اتفاقی واسه زالیا افتاده و بذارید همه چی رو بهتون بگم. نه، این مدلی بود که من میدونم ولی باید به من پول بدید تا بگم. و خب باز دوباره معلومه این قضیه برای خانواده زالیا خیلی مشکوکه. تا جایی که یادمه مثل اینکه به برادر زالیا این آدم حالا تکس یا زنگ زده بود و گفته بود سری اطلاعات دارم. خانواده‌اش و برادر زالیا خیلی زود متوجه شدن که این یک نوع اسکمه و obviously قرار نبود به این آدم پولی بدن. برای همین تصمیم گرفتن به جای اینکه چنین معامله‌ای با یک اسکمر بکنن، یه راست برن پیش پلیس و به پلیس اعتماد کنن و بذارن پلیس پرونده رو ببره جلو. پلیس شروع میکنه دنبال زالیا گشتن و خیلی هم زود در این پرونده پلیس اقدام میکنه و obviously اولین مظنون کسی نبود جز پیر، همون مردی که زالیا باهاش چند وقت پیش آشنا شده بود. درسته پیر مدت طولانی نبود که وارد زندگی زالیا شده بود، اما پلیس داشت به این فکر میکرد که شاید اون مرد یک کسی فراتر از یک کراش ساده به زالیا پیدا کرده. شاید اون مرد یه جور وسواس روی این زن پیدا کرده و اصلا شاید آدم خطرناکی باشه. به هر حال باید بررسیش کنیم. از اون طرف دوست زالیا به پلیس میگه که زالیا اصلا قرار نبود با این مرد توی رابطه جدی باشه و پیر هیچ شخصیت جدی تو زندگی زالیا نبود. میگه که زالیا از هم میخواست آیلند رو خیلی زود ترک کنه و مقصدهای دیگه ای داشت و پلیس تو این خط زمانی این مدلیه که اوکی همه چیز منطقیه، درست میگید، اما ما واقعا هیچ مدرکی علیه پیر نداریم. تنها مدرک ما اینه که اون با زالیا در ارتباط بوده. خب خیلی آدم‌های دیگه هم در ارتباط بودن. درسته نسبت به آدم‌های دیگه زالیا با پیر بیشتر وقت میگذرون، اما صرفا اینکه زالیا پیر یا حالا آدم‌های دیگه رو میشناسه باعث نمیشه که اونا دلیل اصلی مفقودیش بشن. به علاوه اینکه از دید پلیس النا همخونه و دوست زالیا هم یک نوع مظنون بود. حالا چرا؟ بذارید دیدگاه پلیس رو بهتون بگم. درسته النا کسی بود که رفته بود و گزارش گم شدن زالیا رو به پلیس داده بود، اما خب این کار میتونست فقط از روی خیرخواهی و نگرانی نباشه، میتونست یک تلاشی باشه برای ردگم کردن کار خودش. حالا مثلا اگر بلایی سر زالیا آورده. این دو نفر با هم خیلی صمیمی بودن، اما ما زیاد دیدیم که صمیمیت گاهی میتونه برای این باشه که یک نفر دنبال سود توی اون رابطه میگرده یا حتی یهو سر یک موضوعی کینه و نفرت به وجود میاد و در نهایت منجر میشه به جنایت. برای همین النا هم مظنون بود از چشم پلیس. اما فقط همین دوتا مظنون وجود نداشت. یه مظنون سوم هم بود این وسط. اون راننده‌ای که اون روز رفته بود سراغ زالیا سوار ماشینش شده بود و رفته بود که به دیتش با پیر برسه. واقعیت هیچ کس نمیدونست که آیا زالیا از وقتی که سوار اون ماشین شده اصلاً به مقصدش رسیده یا نه، یا با اون مردی که توی ماشین بوده یک اتفاقی براش افتاده. ممکنه پیر هم اصلا ندیده باشه زالیا رو. اما پلیس این مدلی بود که به احتمال خیلی زیاد اون آقای راننده، هر کسی که بود، آخرین نفری بود که زالیا رو دیده بود. ولی خب بچه‌ها بجز این سه نفر مظنونین دیگه هم میتونست توی این پرونده وجود داشته باشه. مظنونینی که پلیس نمیدونست کی اما میتونستن باشن. چون ببینید زالیا یک زن جوان و جذاب بود که بیشتر وقتا تنهایی تو کشورهای خارجی سفر میکرد. پس اون میتونست قربانی یک استاکر یا شکارچی یا هر کس دیگه‌ای هم باشه، کسایی که اصلا پلیس روحشون هم خبر نداشت کی، ولی ممکن بود باشن. اما خب تو تمام این مظنونین از همه مظنونتر پیر بود. برای همین پلیس تصمیم میگیره که بره و با پیر صحبت کنه. پیر توی صحبتاش به پلیس میگه که آره من اون روز با زالیا قرار داشتم، دیدمش و بعد از قرار اون از من جدا شد و بعد از اون من دیگه ازش خبر ندارم. و خیلی هم مستقیم به پلیس میگه که من کاری با زالیا نکردم. میگه تنها دلیلی که زالیا از پیش من رفت به خاطر این بود که خب اون تایمی که داشتیم با هم خوش میگذروندیم تموم شده بود و زالیا گفت که دیگه میخواد بره. از پیر میپرسن که تا چه ساعتی با هم بودین، آخرین بار کجا بودین، تو کدوم منطقه رفتین و پیرم همه اینا رو به پلیس میگه. اما یک مشکلی وجود داشت. اون مشکل هم این بود که پلیس نمیتونست حرفهای پیر رو 100% قبول کنه، چون توی اون مناطق
هیچ دوربین مداربسته‌ای وجود نداشت. پلیس هم نمیتونه فقط روی حرف‌های یک نفر اکتفا کنه. پلیس به ریل اوییدنس نیاز داره. به هر حال بعد از این به اصطلاح بازجویی اولیه، پلیس مجبور بود که پیر رو ول کنه بره، چون مدرکی هم بر علیهش نداشتن و همین کارم میکنن. اما بهش میگن وایسا، ماشین تو بذار باشه، ماشین تو نمیتونی ببری، ما میخوایم رو ماشین سری تحقیقات انجام بدیم. پلیس امیدوار بود که واقعا حال زالیا خوب باشه و هر چی زودتر پیدا شه، اما خب نمیتونستن وقت رو هم حرام کنن و باید به هر شاخه‌ای که میتونستن و میدیدن چنگ میزدن. یکی از این شاخه ها ماشین پیر بود. اما امید پلیس برای زنده پیدا کردن زالیا توی 26 آگوست، یعنی فقط چند روز بعد از ناپدید شدنش، کاملا از بین رفت. چون درست توی 26 آگوست پلیس یه جسد تو فاصله حدود 40 کیلومتری از جایی که زالیا اقامت داشت پیدا میکنه و متاسفانه اون جسد متعلق به زالیا بود. جسد زالیا رو برهنه پیدا کردن و حدود 20 بار به قفسه سینه‌اش چاقو خورده بود و صورتش هم بریده شده بود و خیلی وضعیت وحشتناکی داشت. ببینید وضعیت کل بدن و جسد واقعا افتضاح بود و کاملا مشخص بود که اصلا یک اکسیدنت یا حمله یهویی اتفاق نیفتاده. مشخص بود هر کسی که باعث و بانی مرگ زالیا شده یک قتل بسیار وحشی و کاملا شخصی انجام داده. لباسای زالیا رو هم نتونستن پیدا کنن. اون اطراف رو هم گشتن ولی لباساش نبود و خب پلیس کاملا تیم گذاشته بود که بتونن حداقل یک بخشی از لباساش رو پیدا کنن. ولی بخش دردناک ماجرا اینجا بود که به جز پیدا کردن لباساش، دنبال پیدا کردن یه سری از تیکه های گم شده بدن زالیا هم بودن و بله، این به این معناست که قاتلش سعی داشته بدن زالیا رو کاملا تیکه تیکه کنه، نتونسته بوده، اما یه تیکه هایشو بریده بوده و الان پلیس اون تیکه ها رو نداشت. دلیل این که من نمیتونم به شما بگم دقیق کدوم تیکه ها، به خاطر اینکه توی رسانه ها و پلیس در واقع به رسانه ها اصلا نگفته، اشاره نکرده به این جزئیات. حالا دلیل درآوردن لباس های زالیا چیزهای مختلفی میتونست باشه. اولیش میتونست این باشه که قاتل میخواسته زالیا رو، مقتول رو تحقیر کنه، که ما این رو توی خیلی از قتل ها دیدیم. قاتل انقدر نفرت داره به مقتول که با این کار میخواد تحقیرش کنه. یکی دیگه از دلایل میتونست این باشه که قاتل لباس ها رو درآورده که از شر مدارکی که ممکنه بر علیه خودش استفاده شه خلاص شه. میدونین این میتونه اویدنس خیلی محکمی باشه اگر قاتل کوچکترین ردی از دی ان ای، مو، اینجور چیزا باقی گذاشته باشه رو لباس مقتول. اما یک مدرک کلیدی توی این کیس نحوه دفن شدن زالیا بود توی اون منطقه. جسد زالیا توی یک قبری که ساعت‌ها کنده شده باشه و روش کلی خاک ریخته باشه پیدا نشده بود. در واقع توی یک قبر بسیار کم عمق بود و اون قبر هم نزدیک یه جور منطقه مسکونی بود، منطقه‌ای که رفت و آمد هم توش خیلی زیاد بود و خب این خیلی عجیبه. معمولا قاتل‌ها مناطق کم رفت و آمد رو انتخاب میکنن. پلیس در واقع یک تئوری رو داد که احتمالاً قاتل میخواسته جسد رو تیکه تیکه کنه و بعد بهتر قایمش کنه، اما وسط کار یک اتفاقی افتاده و پشیمون شده و نتونسته این کار رو انجام بده. یا شاید هم این یک کرایم آف پشن بوده و وقتی فهمیده چه کاری کرده ترسیده و برده زالیا رو توی نزدیکترین جایی که میتونست ول کرده و رفته. در هر صورت اون قبر خیلی کم عمق کنده شده بود و یه جوری دفن شده بود زالیا که انگار اصلا برای قاتل مهم نبوده حالا اگرم جسد رو کسی پیدا کنه. دقیقاً همین اتفاق هم باعث شد که پلیس جسد رو سریع پیدا کنه. اما بچه‌ها، آزار دهنده ترین بخش تمام ماجرا فقط این نبود که زالیا برهنه پیدا شده بود یا خوب دفن نشده بود یا اینکه بارها و بارها بهش چاقو خورده بود، بلکه این واقعیت وجود داشت که قاتل زبون زالیا رو بریده بود. بریدن زبون خیلی وقتا به عنوان یک جور مجازات برای خیانت یا دروغ گفتن ممکنه انجام بشه. و در نگاه اول این دیتیلز یک کار خشونت آمیز واقعا بیمارگونه رو داره به ما نشون میده. اما وقتی که یک کسی همچین کاری میکنه، کسی که بدن رو اینجوری تیکه تیکه میکنه، این همه ضربه میزنه، روشش انقدر بیمارگونه و مریض و خشنه، این کار درسته که دیدن چنین کرایم سینی برای پلیس خیلی وحشتناکه و برای هر آدمی خیلی وحشتناکه، اما میتونه یک سری چیزها راجع به اون آدم به پلیس بگه که پلیس بتونه سریعتر به قاتل برسه. پس بیاید یه مقدار با دقت بیشتری به جسد زالیا نگاه کنیم و توجه کنیم. بریم سراغ زبون زالیا. همین نبود زبون و بریده شدن زبون میتونه انقدر خاص باشه
بشه که یک سرنخ بزرگ برای پلیس بشه. این بهشون کمک میکنه که بخش زیادی از انگیزه قاتل رو بفهمن، بتونن یه سری اطلاعات بگیرن و یکم به عقب برگردن. پلیس الان اینجا چند تا نظریه داره که چرا زبون زالیا قطع شده. خب اولین نظریه اینه که میتونست کار مثلا یک کالتی چیزی باشه که میخواستن یک مراسم مذهبی انجام بدن. اما یک باگی اینجا وجود داره. میگیم اوکی، کالت زبون زالیا رو بریده، مثلا میخواسته زبونش رو برای اون مراسم برداره. چرا باید 20 تا ضربه چاقو به زالیا بزنن؟ این میزان از ضربه چاقو کاملا شخصیه و یک کسی که غریبه است و فقط دنبال اعضای بدن برای حالا مراسم اون کالتش میگرده، این میزان ضربه چاقو نیاز نیست بزنه به یکی. تئوری بعدی میتونست راجع به قاتل، حالا یک قاتل معمولی یا یک قاتلی که قاتل سریالیه باشه، چون ما دیدیم قاتلا به خصوص قاتل‌های سریالی دوست دارن که یه سری مثلا تیکه از بدن یه نفر بردارن. این کار براشون یه حالت امضا، همون امضایی که ما زیاد دیدیم. قاتل میخواد به جامعه، به پلیس بگه که ببینید من این کارو کردم، این امضای کار منه، من این آدم رو کشتم. یه تئوری دیگه برای پلیس وجود داشت، اونم این که هر کسی که این کارو کرده شاید سعی داشته فقط یک فانتزی بیمارگونه و پیچیده‌ای که همیشه تو ذهنش داشته رو پیاده کنه، یا شاید قاتلش فکر میکرده زالیا خیلی حرف میزنه و یا زالیا حرفهایی رو به قاتلش زده که قاتلش دوست نداشته بشنوه و پیش خودش گفته که کاش بتونم زبونش رو ببرم، و بعد قاتل تصمیم گرفته که اینو به واقعیت تبدیل کنه. شاید هم سعی داشته که زالیا رو ساکت کنه. به هر حال پلیس وقتی به بیشتر این نظریه ها نگاه میکنه میبینه احتمال اینکه یک غریبه رندم از یک کالتی اومده باشه یا یک قاتل سریالی توی اون محدوده مثلا مشغول فعالیت بوده باشه و زالیا رو به قتل رسونده باشه، نمیگیم صفره ولی پایینه. مدلی که جسد زالیا پیدا شده بود داشت به پلیس اینو نشون میداد که قاتل پر از خشم بوده، به شدت عصبانی بوده و این خشم کاملا شخصی بوده، یعنی از شخص زالیا عصبانی بوده. و خب این موضوع، این تئوری انگشت اتهامو به سمت کسی که نزدیک بوده به زالیا میبره، کسی که یه شناخت کافی ازش داشته، یه کسی مثل پیر، همون مردی که زالیا باهاش در ارتباط بود. چون زالیا هیچ خانواده‌ای توی آیلند نداشت، دوستش النا کسی بود که مجبور شد بره و جسد رو شناسایی کنه، که خب البته این کارم خیلی کار سخت و وحشتناکی براش بود، چون زالیا به طرز وحشتناکی تیکه تیکه شده بود. از اون طرف گفتیم پلیس در نهایت باز رسید به پیر، یعنی هر چقدر پازل ها رو کنار هم میذاشتن میدیدن که پیر خیلی مظنون قویه، اما گفتیم مدرکی بر علیهش نداشتن. پس پلیس دوباره میره سراغ فیلمای دوربین مداربسته و تونستن بفهمن که اون ماشین مال کیه و رانندش کی بوده. راننده اون ماشین نه راننده اوبر بود نه راننده تاکسی رندم. اون راننده و ماشین متعلق به کسی بود که زالیا رو خیلی خوب میشناخت و اون مرد پیر بود. پس حالا دیگه میتونستن خیلی راحت پیر رو دستگیر کنن. این وسط 2 تا مظنون دیگه هم برای پلیس وجود داشت، یک مرد 24 ساله و یک مرد 31 ساله که پلیس به خودش فکر میکرد اگر پیر قتل رو انجام داده شاید این 2 نفر هم به پیر توی حالا دفن کردن جسد یا هر چیزی کمک کردن. اما ما از این 2 تا مظنون فقط و فقط در همین حد میدونیم، حتی اسمشون هم نگفتن. anyways برگردیم به پیری که دستگیر شده. پیر برخلاف انتظار پلیسا که خودشون آماده کرده بودن الان احتمالاً میخواد موقع بازجویی کلی بازی در بیاره، داستان درست کنه، بگه من نبودم، اینجوری بود اونجوری بود، خیلی سریع اعتراف کرد و دقیقاً توضیح داد که چه بلایی سر زالیا آورده. حتی دلیل قتل رو هم به پلیس ها گفت. میگه دلیل این که من زالیا رو کشتم به خاطر این بود که فهمیدم به من خیانت کرده. و بچه‌ها، پیر ظاهراً به گفته خودش عاشق زالیا شده بود، ولی خب ما اسمش رو نمیتونیم عشق بذاریم و اون یک ابسشنی پیدا کرده بود با زالیا، در حدی که تو همون چند روز اول، تو همون چند بار اول که همو دیده بودن برای خودش فاز ازدواج برداشته بود. و خب این خیلی عجیبه، چون زالیا بارها و بارها به پیر گفته بود که رابطه من با تو اصلا جدی نیست و حد و مرز رابطه‌اش رو با پیر مشخص کرده بود. و همونطوری که اشاره کردم خط زمانی هم که این 2 نفر با هم آشنا شدن یک خط زمانی خیلی کوتاه بود و حتی به ماه نکشیده بود. یعنی زالیا حتی حالت اون چیز فیسبوکشو، اسمش یادم رفت، چیز فیسبوکشو از سینگل تغییر نداده بود.
تمام دور و بریای زالیا که میشناختنش میدونستن که اون اصلا آدم ازدواجی نیست. حالا حداقل الان اون فقط و فقط فکرش سمت پیشرفت کردن و انتخاب چیزهای بزرگتر توی زندگیشه، نه اینکه بخواد حالا توی جزیره بمونه و با کسی که چند روز دیدتش ازدواج کنه. و ما دیگه توی سال 1910 و 1920 زندگی نمی‌کنیم که ازدواج یک هدیه بزرگ برای زنها حساب بشه. این فکت زنها اکثرا این روزا دارن از ازدواج فرار میکنن. زالیا همینو هم برای پیر هم برای اطرافیانش مشخص کرده بود که قصد نداره طولانی مدت توی اون آیلند بمونه. اما پیر این حرفها رو به پلیس نمیزد و پیر این مدلی بود که نه من مطمئن بودم قرار بود بین من و زالیا یه اتفاقایی بیفته. میگه من مطمئن بودم که ما میخوایم ازدواج کنیم، برای همین من اصلا انقدر بهش علاقه پیدا کردم. اما خب پلیس داشت میدید که اینا همه فقط یه جور خیال بافی توی ذهن مریض این آدمه. پیر داشت همون چیزی رو میدید که دوست داشت ببینه و فقط اون بخشی از حرفهای زالیا رو میشنید که دوست داشت بشنوه و تونسته بود قضیه رو برای خودش رمانتیک کنه. پیر میگه که من متوجه شدم زالیا چند روز بود با یه مرد دیگه هم آشنا شده بود و خب وقتی این قضیه رو فهمیدم واقعا داغون شدم. توی ذهنش این مدلی بود که ما الان توی یک رابطه جدی و عاشقانه هستیم و زالیا به من خیانت کرده و خب تنها مجازات این خیانت قتله، اونم نه یه قتل حالا ساده. البته قتل کلا ساده نیست، ولی حالا بلکه باید به بدترین روش ممکن زالیا رو بکشم. خلاصه برنامه میریزه. روز قتل پیر زالیا رو میبره ساحل، بیشتر وقتشون رو به خوبی با هم گذروندن و اینو من باید در پرانتز بگم که در نظر داشته باشید اینا همه حرف پیره و ما نمیدونیم چقدر از حرفاش راسته و چقدر دروغه، چون ما دیدیم یکی از الگوهای رفتاری خیلی بارز و مشخص قاتل‌ها دروغ گفتنه، ولی حالا من دارم حرف خودش رو تکرار میکنم. تو مسیر برگشت کارشون به دعوا میکشه. میگه سر این موضوع با هم بحثمون شد که من بهش گفتم تو به من وفادار نیستی و زالیا ناراحت شد که من برای چی باید به تو وفادار باشم و خب من دوباره این تاپیکو انداختم وسط که یعنی چی، من میخوام بدونم ما با هم آینده‌ای داریم یا نه. و وقتی که زالیا بهش فهمون که نه عزیز من، ما آینده‌ای با هم نداریم، من اونقدر تو خوشم نیومده که تمام کار و زندگی و آیندم رو ول کنم، همینجا تو همین آیلند بمونم، لباس عروس تنم کنم، لیلی با هم ازدواج کنیم. اینو که پیر شنید به شدت قاطی کرد و پیر تمام مدت داشت جوری برای پلیس همه چیزو تعریف میکرد که انگار یک حادثه یهویی اتفاق افتاده و اوضاع از کنترلش خارج شده و همه چیز واقعا یک حادثه بوده و خب حادثه هم پیش میاد. یعنی واقعا همینطوری داشت برای پلیس تعریف میکرد، حادثه پیش میاد. چون به هر حال اینکه بدن یه نفر رو تیکه تیکه کنی و 20 تا ضربه چاقو بزنی و زبونشو ببری و لباساشو در بیاری، حادثه است دیگه همه اینا و حادثه هم ممکنه پیش بیاد. میگه یهو از کوره در رفتم، یه چاقو همراه هم بود، برای همین همونجا توی ماشین شروع کردم با اون چاقو ضربه زدن به زالیا. میگه انقدر بهش ضربه زدم که یهو به خودم اومدم و وقتی استاپ کردم و یه ذره آرومتر شده بودم تازه متوجه شدم که زالیا دیگه نفس نمیکشه، تکون نمیخوره و جونش رو از دست داده. واسه همین قدم بعدیم این بود که از شر جسد خلاص شم و این قتلی که مرتکب شدم رو بتونم حداقل پنهان کنم. حالا جدا از این که یک مرد چرا باید انقدر خشم و نفرت و کینه، انقدر عصبانیت توی وجودش داشته باشه که با شنیدن یک کلمه نه اینجوری از کوره در بره؟ جواب این سوال به کنار، سوال اصلی من اینه چرا یک نفر باید سر دیت با خودش چاقو ببره؟ anyways زالیا رو برهنه میکنه. برنامه‌اش این بود که بدن زالیا رو به تیکه های کوچیک‌تر تبدیل کنه، اما بعد وسط تیکه تیکه کردن پشیمون میشه و همونجا توی اون قبر کم عمق زالیا رو دفن میکنه و میره، همون جایی که پلیس جسد زالیا رو پیدا کرد. گفتیم پلیس ماشین پیر رو توقیف کرده بود دیگه. توی ماشینش دی ان ای زالیا، یعنی در واقع خونش رو پیدا میکنن که خب متعلق به زالیا بود. یه مقداری هم توی صندوق عقب بود که با همون چیزی که پیر به کاراگاه‌ها گفته بود همخونی داشت. چون طبق گفته پیر بعد از اینکه زالیا رو کشت باید میرفت خونه تا یه بیل برداره که بتونه دفنش کنه. از اون طرف یک جسد توی ماشینش بود. پس توی کل تایم رانندگی زالیا رو توی صندوق عقب گذاشته بود تا برسه خونه و بیل برداره و این یعنی با یک جسدی که غرق در خونه توی ماشینش داشت تو شهر رانندگی میکرد. از اون طرف پلیس میره تا خونه پیر رو بگرده. وقتی که خونش رو میگردن توی خونش هم مقدار دیگه ای از دی ان ای زالیا رو پیدا میکنن.
حالا فقط یه بخش وجود داشت که از نظر پلیس حل نشده بود و اونم زبون زالیا بود. زبونش چرا بریده شده بود؟ پیر میگه دلیل اینکه زبون زالیا رو بریده این بوده که نگران بوده زالیا نکنه جیغ بکشه و جلب توجه کنه. در واقع میخواست با بریدن زبون زالیا اونو ساکت نگه داره. اما این حرف پیر اصلا منطقی نیست. و بذارید قبل از اینکه دلایلم رو بگم این موضوع رو اشاره کنم که این کیس یکی از کیس‌های وحشتناکیه. در واقع یکی از وحشتناکترین کیس‌هاییه که من تو این چند وقت اخیر بررسیش کردم. اما حالا چرا میگم که حرف پیر اصلا با عقل جور در نمیاد؟ چون طبق اعترافات خودش میگه که من انقدر عصبانی شدم که به زالیا یهو حمله کردم و انقدر بهش چاقو زدم که بعد از اون همه ضربه چاقو یهو به خودم آمدم و دیدم زالیا مرده. میدونین پوینتم چیه؟ اگر زالیا مرده بود آلردی تو دیگه برای چی باید زبونشو میبریدی؟ یا شاید یک حقیقت دارکتر وجود داشت. اونم این که پیر زبون زالیا رو وقتی که هنوز زنده بوده بریده. یعنی این فقط یک حمله از روی عصبانیت یهویی نبوده، یک شکنجه تمام عیار برای زالیا انجام داده. پیر میخواسته زجر کشیدنش رو ببینه و قبل از اینکه جونش رو بگیره توانایی حرف زدن و کمک خواستن رو ازش بدزده. یا شاید هم زبونش رو بعد از مرگش بریده، نه برای اینکه زالیا دیگه جیغ نکشه، بلکه به عنوان یک مجازات نمادین. چون ببینید زالیا با همون زبون به پیر گفته بودش که تو رو نمیخوام و قرار نیست با هم آینده جدی داشته باشیم. اونم با بریدن زبونش خواسته صدای اون رد کردن رو خفه کنه و خورد شدن غرور پوشالیش رو حفظ کنه. یه جور حس مالکیت به شدت مریض. حالا من یک برنامه نگاه می‌کردم در رابطه با همین قتل و یک متخصصی اومده بود و یه سری توضیحاتی میداد که به نظر من این توضیحاتش خیلی جالب بود و لازم میدونم که یک بخشی از صحبت‌هاش رو توی پرونده اد کنم و بهتون بگم. متخصص میگه که این حرف قاتل خیلی احمقانه بود که من زبون زالیا رو بریدم که صداش در نیاد و جیغ نزنه و سر صدا نکنه. چون زالیا بدون زبونم هنوز میتونه صدا تولید کنه. این ریه ها هستن که هوا رو از بین تارای صوتی میدن بیرون و کسی که داره همچین چیزی رو تجربه میکنه قطعاً بیشتر هم فریاد میزنه. کسی که زبونش داره بریده میشه از شدت درد و عذاب فریادهای وحشتناکتری میکشه. پس این که من زبون یک نفر رو بریدم که فریاد نزنه عذر بدتر از گناهه. اون آقای متخصص درباره کل داستان پیر هم یه سری شک و تردیدها داشت. میگه من وقتی کرایم سین رو کنار هم میچینم این قضیه رو که جنایتی که پیر انجام داده هیجانی بوده اصلا نمیتونم باور کنم. میگه روش پیر برای قایم کردن جسد باعث میشه فکر کنیم که این کار کسیه که احتمالاً از قبل به این پروسه به کلش فکر کرده، همه چیزو بارها توی ذهنش مرور کرده و نه کسی که فقط یهو توی یک حمله عصبی کنترل خودش رو از دست داده و یک قتل مرتکب شده. میگه پیر به احتمال زیاد یک شکارچی سازمان یافته است که برنامه‌اش این بوده که بره و یک قتل انجام بده و بعد هم از شر جسد خلاص شه. چون ببینید این مرد جسد رو تیکه تیکه کرده. بخش‌های مختلفش رو می‌خواسته جاهای مختلف شهر یا حالا هر جا قایم کنه و معمولاً یک مجرم سازمان یافته و یک کسی که خودش رو برای این کار آماده کرده بود، آمادگی چنین چیزهایی رو داشت، این کار رو میکنه. یه مجرم بی‌نظم، یک مجرمی که یک قتل رو انجام میده، این مدلی به کارا فکر نمیکنه. اینطوری فکر نمیکنه که خب اوکی من الان یک جسد رو دستم افتاده، باید برم خاکش کنم، باید بیل بردارم، باید نمیدونم کیسه پلاستیکی داشته باشم، باید این کارو کنم، باید اون کارو کنم، بذار برهنش کنم که مدارک رو بیشتر از بین ببرم، بذار زبونش رو ببرم. و همه اینا موقعی خیلی چالش برانگیزتر میشه که یک فکری با خودمون بکنیم، به یک سوالی بخوایم پاسخ بدیم و اون سوالم اینه که آیا پیر بار اولش بود که داشت آدم میکش؟ به احتمال زیاد پیر هم مثل خیلی از قاتل‌های دیگه فقط داشت اون بخش‌ها و قسمت‌هایی از شخصیت و زندگی و قتلی که انجام داده بود رو تعریف میکرد که باعث بشه کمتر مقصر به نظر بیاد. ولی به هر حال پیر الان به قتل زالیا متهم شده و قرار نیست آزاد شه و دادگاه‌های پیر هنوز در جریانه و معلوم نیست که چه حکمی میخواد بگیره، چون خب کیس خیلی کیس جدیدیه. اما بر اساس تحقیقاتی که کردم احتمال داره بهش یک حبس 60 ساله تا حبس ابد بدن. توی اون آیلند مجازات اعدام وجود نداره، پس به احتمال خیلی زیاد اعدام نمیگیره و بعد از تمام اتفاقهایی که
افتاد هر آنچه از جسد زالیا باقی مونده بود رو میفرستن روسیه برای خانواده‌اش تا بتونن یک مراسم خاکسپاری و حالا سوگواری براش برگزار کنن. من یه مصاحبه داشتم از برادر زالیا نگاه می‌کردم به یکی از روزنامه‌نگارها، یک حرفی میزنه، من متنش رو میخوام براتون بخونم. میگه که مادر و پدرم قلبشون شکسته اما هنوز قوی هستن. خیلی‌ها دارن به ما کمک میکنن و حمایتمون میکنن چون خواهر من خیلی آدم مهربونی بود. خیلی‌ها از روسیه و جاهای دیگه تسلیت گفتن و من از طرف خانواده‌مون از همه تشکر میکنم. خواهر من آدم بسیار روشن و مهربونی بود. هر کسی که خواهرمو خوب میشناخت قلبش با شنیدن این خبر شکسته. خواهرم مهربونترین، پاکترین و بیریاترین آدمی بود که تا حالا توی زندگیم میشناختم. همه کسایی که میشناختنش هم همینو به من میگن. ما قرار بود به زودی دوباره همدیگه رو ببینیم و خواهر من هیچ وقت قصد موندن همیشه توی اون جزیره رو نداشت. بیایید ما هم به احترام زالیا چند لحظه راجبش صحبت کنیم و یادش رو زنده نگه داریم. زالیا یه زن قوی با انگیزه و مستقل بود که میخواست دنیا رو بگرده و آزادانه زندگی کنه. اون به خاطر یک ذهن مریض و یک حس مالکیت سمی کشته شد، فقط چون جسارت اینو داشت که به مرد بگه نه و رویاهای خودش رو انتخاب کنه. زالیا نماینده همه زناییه که حقشون پرواز و رهاییه. ما داستانش رو تعریف میکنیم تا صدای خاموش شده اون باشیم و نذاریم این تاریکی ها در دنیای ما عادی شه. یاد زالیا زنده و گرامی. ممنونم که امروز به داستان زالیا گوش دادید. اگر پرونده های جنایی دوست دارید حتما سابسکرایب کردن چنل رو مد نظر داشته باشید. اگر جدید هستید خیلی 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 خوش اومدید به جمع ما و حتما همونطوری که اول پرونده هم اشاره کردم به ویدیوهای قبلی سر بزنید چون چند صد پرونده جنایی کاور شده که شما هنوز نشنیدید چون جدیدید. و نظر خودم راجع به این کیس، واقعیت خیلی دلم برای زالیا سوخت و یه جاهایی در طول کیس عصبانی شده بودم. البته شما عصبانیتمو ندیدید ولی خیلی از درون ناراحت و عصبانی بودم چون میدونید من خودم یه زنیم که عاشق سفر کردنم، سولو زیاد سفر میرم و وقتی تجربه تنها سفر کردنم رو با دوستهای پسرم در میون میذارم میبینم اونا چقدر راحت ترن، اونا چقدر با امنیت و آرامش بیشتری میتونن سولو سفر کنن نسبت به یک زن. دلم میسوزه که هنوز توی سالهایی داریم زندگی میکنیم که مردها خیلی راحت مثل هر انسان دیگه‌ای که این حق رو باید داشته باشه که بتونه سفر کنه و لذت ببره میتونن سفر کنن، سر دیت های مختلف برن. اما اگر یک زن بخواد همین آزادی های بیسیک رو داشته باشه مساویه با این که داره روی جونش ریسک میکنه. زالیا با یه مردی قرار گذاشت که اونقدر ازش خوشش نیامده بود که بخواد باهاش آینده داشته باشه و تمام اهداف و رویاهایی که داشت رو ول کنه فقط برای اینکه بشه زن این آدم. و این اصلا چیز بدی نیست و این حق هر آدمیه. هر آدمی حق انتخاب داره، میتونه به یک نفر بگه آره، میتونه به یک نفر بگه نه و این جرم نیست و نباید یک نفر به خاطر نگفتن و انتخاب آیندهش کشته بشه، این همه ضربه چاقو بخوره، تیکه تیکه بشه، برهنه رها شه و زبونش هم بریده شه. از اون طرف هنوز معلوم نیست اون کسی که به خانواده زالیا زنگ زده بود و میگفتش که من نمیدونم مثل اطلاعات دارم و اینا، اون کی بود که میخواست حالا اینا رو اسکم کنه یا واقعا اطلاعاتی داشت؟ آیا خود پیر بود که زنگ زده بود به خانواده زالیا یا همدست پیر بود یا همدست‌های پیر حتی؟ چون دوتا مظنون هم توی پرونده وجود داشت که خب ما هیچ راجبشون نمیدونیم چون پلیس دیگه راجبشون حرفی نزد. از اون طرف چون وضعیت جسد زالیا خیلی افتضاح بود ما این بخش رو هم توی پرونده نداریم که آیا به زالیا صورت گرفته یا نه و خب اینم یک نقطه کوره دیگه در کیس. اما از نظر خود من پیر اصلا از روی هیجان یک قتل رو انجام نداد. ببینید همراه داشتن چاقو و کلی ضربه زدن با چاقو به یک نفر مساویه با چی؟ مساویه با پاشیده شدن کلی خون توی ماشین. و من نمیدونم چند تا از شماها تجربه مثلا تمیز کردن خون رو از توی ماشین و اینا داشتید. قطعا خانم ها این رو بیشتر از آقایون تجربه کردن. به واسطه پریود ممکنه که مثلا خونریزی داشته باشن و اون خون پس داده باشه از لباسشون به صندلی و حالا جاهای دیگه ماشین. خون خیلی سخت پاک میشه. حالا خون پریود یک مقدار کمیه. ما داریم از خون خیلی زیادی که به خاطر چاقو زدن اتفاق افتاده در این کیس صحبت میکنیم. این آدم کل اون ماشین رو تمیز کرده، جسدی که خونی بوده و گذاشته صندوق عقب ماشینم تمیز کرده. با اون جسد رفته تو کل شهر گشته، خیلی ریلکسیه که بیل از خونه‌شون برداشته، بعد زالیا رو برده توی یک لوکیشنی تا دفن کنه. بعد شروع کرده به تیکه تیکه کردن بدن زالیا که به هر دلیلی استاپ کرده این کار رو و دیده که نمیتونه کامل تیکه تیکه کنه. به نظر خود من احتمال
احتمال خیلی زیاد اینه که دیده خیلی تیکه تیکه کردن بدن سخته و به اون راحتی که توی کتابا میخونده و توی مستندها شاید میدیده و توی فیلمها میدیده راحت نیست. شاید هم اون اطراف دیده شلوغ شده، یه سریا دارن میان و بیخیال شده. حالا به خاطر هر دلیلی تمام این کارها رو کرده، لباسای زالیا رو هم درآورده، معلوم نیست کجا گم و گور کرده و بعد گذاشته رفته. هیچ کدوم از این چیزهایی که الان تعریف کردم شبیه یک قتل هیجانی نیست واقعا. و اون کندن زبونش خیلی بخش وحشتناکی بود. یعنی میدونید واقعیت من وقتی پرونده رو بچهای تیم به معرفی کردن و داشتم بررسی میکردم اینجوری بودم که آخه رفته بود سفر این زنه، بعد مثلا یه کسی کشته، اوکی این همه ضربه چاقو زده، جسد رو برهنه ول کرده، اوکی هم میدونید یه حالتی بودم که خب ما زیاد این اتفاقا رو متاسفانه دیدیم. بعد رسیدم به زبونه و فکم افتاد. یعنی این زبونه پلات تویست بود واقعا. میدونین به چی دارم فکر میکنم؟ اگر هدفش از کندن زبون زالیا، حالا سوای اون حرفش که میخواستم صداش در نیاد چون اون حرفش خیلی حرف مزخرفی بود واقعا، اونو ما بذاریم کنار. اگر هدفش این بوده که من میخواستم بدن زالیا رو تیکه تیکه کنم و بعد پشیمون شدم و زبونش هم جزو یکی از تیکه هایی بود که من میخواستم ببرم، بازم این تو کت من نمیره. چون اولا شما وقتی بخوای یک بدن رو تیکه تیکه کنی مثلا سرش رو میبری، چه میدونم دستش رو به چند قسمت تقسیم میکنی، زبون ما این همه قاتل سریالی بررسی کردیم که یکی از امضاهای کارشون این بوده که بدن رو تیکه تیکه کنن تا راحت‌تر بتونن دفن کنن، یا صرفا فقط امضاشون بوده. هیچ کدوم سراغ زبون مقتول نرفتن، چون بود و نبود زبون مقتول توی کوچیک‌تر شدن تیکه های بدنش کمکی نمیکنه و همش یک فکر داره تو سرم میاد، اونم این که اگر پیر یه جور قاتل سریالی باشه چی؟ از اون طرف ما هیچ بک‌گراندی از این آدم نداشتیم و دقت کنین من فقط میدونستم سنش چقدره، شغلش چیه و کجا داره زندگی میکنه. ما نمیدونیم سابقه این آدم چی بوده توی رفتارهای کنترلگری، توی مالکیت، توی ابسشن، اصلا چه جور زندگی شخصی داشته، دوران کودکیش چی بوده، اطرافیان راجبش چیا میگن، چه زنهایی تو زندگی این آدم تا الان وارد شدن و کدوماشون هرگز پیدا نشدن. آیا تمام این زنهایی که وارد زندگی پیر شدن الان زنده ان و دارن زندگی میکنن؟ و خب این کیس جزو اون کیساییه که واقعا دلم میخواد خیلی چیزهای بیشتری ازش میدونستم، اما متاسفانه در حال حاضر تمام اطلاعاتی که ازش اومده بیرون همین چیزایی بود که براشون تعریف کردم. ولی خب از اون طرفم وقتی با چنین کیس هایی روبرو میشم باعث میشه که خیلی خیلی محتاط‌تر توی قرار گذاشتن با این نفر برم جلو و دلم میخواد واقعا همه شماها هم محتاط با بقیه قرار بذارید. فرقی نمیکنه چند بار با طرف رفته باشید بیرون. ببینید واقعیت اینه که حتی بعد از گذر چند هفته یا چند ماه هم آدم‌ها رو نمیشه فقط به واسطه اسکرین گوشی و یه سری اپلیکیشن و اینا کامل شناخت. و یک توصیه خیلی خیلی جدی و مهم دارم به خانم‌ها و آقایونی که گی یا بایسکشوال هستن و میخوان با مردها برن سر دیت، لطفاً هرگز توی قرارهای حضوریتون، مخصوصاً وقتی تو ساحلی، تو جنگلی، تو خیابونی، توی یک لوکیشن محیط بسته هستید، کلاً جاهای خلوت هستید، بریک اپ نکنید. شما که آلردی تصمیمتون رو گرفتید که اون آدم به دردتون نمیخوره، اوکی، چند ساعت دیگه هم بذارید روش، وایسید، از طرف که جدا شدید بهش تکست بزنید ببین خدافظ آقا ما به درد هم نمیخوریم، این رابطه برای من کار نمیکنه، باید جدا شیم. نهایتش میخوان به شما بگن تو دروغگو بودی دیگه، تو ما اومدی سر قرار تظاهر کردی که اما خوشت میاد ولی الان که جدا شدی داری بریک اپ میکنی. اوکی بذار بگن جهنم. یک آدم دروغگوی زنده بهتر از یک آدم صادق مرده است. چی گفتم، چه جمله قشنگی گفتم، خودم حال کردم. ولی واقعا بچه‌ها به حرفام فکر کنید. من خودم چند وقت پیش با یکی آشنا شدم، یا آقای آلمانی بود و حالا بماند که رد فلگ خیلی داشت، اما یکی از چیزایش که خیلی برای من عجیب بود همین موضوع لوکیشن من بود. این می‌خواست بره سفر به کشور دیگه و برگشت به من قبل از اینکه بره گفتش که ببین من عادت دارم توی سفرام برای کسایی که دوستشون دارم کارت پستال بفرستم. و من اینطوری بودم که نمیدونم، حالا مثلا انتظار داشت یهو قلبم شروع کنه به تپش و بگم وای چقدر رمانتیک. ولی واقعیت من کاراکترم این مدلیه که خیلی با کارت پستال تحت تاثیر قرار نمیگیرم. حالا یه ست جواهری، سویچ ماشینی، یه چیزی بدی حالا شاید تحت تاثیر قرار بگیره. کارت پستال anyway من واقعا تحت تاثیر قرار نگرفتم و حالا برای اینکه بی‌ادبی هم نباشه گفتم چه عادت قشنگی. گفت اگه تو هم آدرس تو بدی برات تو هم میفرستم. گفتم که
اوکی خواستم حتما برات آدرسمو میفرستم، حالا فعلا برو سفر به سلامت. رفت باز دوباره به من اشاره کرد، در واقع استوری گذاشت توی اینستاگرام و توی اون استوریش داشت اشاره میکرد که من آدرس یه کسی رو ندارم که براش کارت پستال بفرستم. میدونی یعنی استوری که مثلا مستقیم به من نگفت ولی کاملا منظورش با من بود. من این استوری رو دیدم، اگه شما ریپلای گذاشتید روش منم گذاشتم، اصلا به رو خودم نیاوردم. بعد خب استوری فقط 24 ساعت میمونه دیگه. چند ساعت مونده بود که این استوری تموم شه و آن اویلیبل بشه، برای من استوری خودشو فرستاد. یعنی دید من ویو زدم، چون فالووراش هم کمه، فکر می‌کنم خیلی راحت میتونست ویوی استوریاشو ببینه. دیده من استوریشو دیدم، جواب ندادم، باز رو برای من فرستاد. وزیرش هم برای من نوشت که آدرستو نمیدی من برات کارت پستال بفرستم؟ و من اونجا واقعا این مدلی بودم که نه نمیدم، نمیخوام کارت پستال بفرستی، نمیخوام آدرسمو باید بدم، چون گرفتاری شدیم. بعد فکر کنید این آدم مثلا سفرهای مختلف رفته بود، نمیدونم اینجا رفته بود اونجا رفته بود، یه دونه چی بگم، یه دونه قاشق چنگال برنداشت به عنوان سوغاتی برا من بیاره. کلا اون چند باری هم که دیت رفتیم همه رو داشت از جیب شرکتی که کار میکرد میداد، چون خودش خب هتل گرفته بود و هزینه های هتل و همه چیش هم روی بیل کمپانی بود دیگه ما خودمون تو شرکت کار میکنیم، اینا رو میدونیم. خیلی‌ها هستن که هر هزینه شخصی هم میکنن روی بیل کمپانی میذارن. بعد اصرار داشت که الا بلا من برات کارت پستال بفرستم. نمیخوام بفرستی. میدونی یک حس خیلی بدی گرفتم ازش. و حالا نه این ازش طرفداری کنینا، این آدمی بود که توی قرار اول برگشت و گفتش به نظر من زنا اکثرشون احمقن. و من باز 1-2 ساعت دیگه توی یک دیت دومی بهش فرصت دادم که ببینم دیگه چه چیزایی ازش میفهمم و توی اون دیت هم خیلی زن ستیزی بارزی ازش دیدم و دیگه تبدیل نشد به دیت سوم. میخوام بگم تمام اینا رو که کنار هم میذارین، اینا نشونه های خطرناکیه. شاید بعضیا اگر جای من بودن اینجوری نگاه میکردن که وای یه دسته گل بزرگ خرید و وای چه شام و ناهاری توی هتل اوردر داده و وای. نه، اونا که وظیفت بوده پروواید کنی توی یک دیت، به علاوه این که از جیب خودت هم ندادی و از جیب شرکت دادی، حالا اون که اصلا به کنار. ولی این خیلی رد فلگ بزرگیه که شما توی قرار اول به طرف بگی همه زنا احمقن، نمیدونم بیشتر زنا احمقن، یه همچین جمله‌ای. چون میدونید توی دیت اول همه میان بست ورژن خودشون رو نشون میدن. ببین تو چقدر باید زن تیزی توی وجودت نهادینه شده باشه که تو همون دیت اول دهنت بپره بیرون. خلاصه پیچوندمش به بازی. ولی میخوام بگم که این لوکیشنه اصلا نمیدونم چرا تمام مدتی که من داشتم این کیسو بررسی میکردم همش یاد اون مرتکه فریک میافتادم. چندشک اعتماد به نفس زیادی هم داشت. به جان خودم نمیخوام ارزشش بره بالا، وگرنه عکسشو براتون میذاشتم فقط میخندیدید که تو با این قیافه چه اعتماد به نفسی داری. خلاصه منم توی همون دیت نصفه دوم مطمئن شدم که آقا این آدم لقمه دهن من نیست. یعنی واقعا من از تنهایی بپوسم هرگز با همچین آدم‌هایی وارد رابطه نمیشم، جدی میگم. خب اینو من دیگه توی دیت دوم 100% مطمئن شدم، در حدی که قرار بود چند ساعت بیشتر با هم وقت بگذرونیم، ولی من بهانه آوردم و رفتم. اما وقتی رسیدم خونه بهش گفتم که ببین ما به درد هم نمیخوریم، با اینکه توی یک مکان عمومی بودیم ولی بازم من حضوری نگفتم. پوینتم بهتون اینه موقعی بریک اپ رو انجام بدید که طرف دست و بالش بسته باشه و همون اوایل هم نیاد آدرس بهش بدید، یا حالا میدونید به هر حال حواسمون باید باشه دیگه. واقعا دنیا خیلی دنیای عجیبی شده. به هر حال این بود از کل ماجرای زالیا. امیدوارم در طول کیس اشتباهی زالیا رو زالینا نگفته باشم، چون یکی از دوستای صمیمیم اسمش زالیناست و اون هم روسه و چند بار هی می‌خواستم بگم زالینا تو ذهنم اومد. حالا امیدوارم درست گفته باشم اسمشو. مرسی که تا همینجا با من همراه بودید. یه ذرم غیبت کردیم، حالا هوامون عوض شه. خیلی وقت بود براتون غیبت نکرده بودم. دل و دماغ نیست، واقعا دل و دماغ ندارم زیاد این روزا، چون الانی که دارم این ویدیو رو ریکورد میکنم نتا تو ایران قطعه، ایران جنگ، وضعیت اصلا مشخص نیست. استرس خانواده‌ام رو دارم، استرس دوستام رو دارم، استرس 90 میلیون مردم رو توی ایران دارم و خب یه ذره حالا هوای این که بخوام جوک بگم نیست واقعیت. به هر حال مرسی تا اینجا من همراه بودید. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید که شما راجع به پیر چی فکر میکنید. به نظرتون اولین قتلی بود که انجام داده بود؟ به نظرتون به قول خودش واقعا کرایم آف پشن بود؟ یهو عصبانی شد و از روی خشم یک جنایتی کرد؟ من که خودم خریدار این چیزا نیستم، ولی خیلی دوست دارم نظر شما رو هم بخونم. مواظب خودتون باشید. مثل همیشه به زودی با یک پرونده جنایی دیگه میام سراغتون.